نه اینا مال منه اما میشم تو بازار خریدش اما میشم لینا مامانی عزیزم دیگه بهت گفتم خطرنکه دست نکن اومدی شکوندیش قربونت برم اگه میرفت تو پات من چه خاکی تو سرم میریختم نه یا برو بید برو ازم من اینجا رو جمع کنم تمیز کنم میدونم مامان دیگه باید جمعش کنم قربون چه خوشگلت برم ماما دارو بغلی بیا جارو برقی رو داره زنگ میکنه برو بیارش لطفا برو ببینم فکر مامان بزرگه برو مامان جونه برو ببینیم چی کار داره ببینیم این میخواد بریم خونش برو کیه ماما کی بود ماما مامانم نگام کن تو کی اینقدر بزرگ شدی عاقل شدی اینا چجوری کردی تنت بیا ببینم اینا برات بزرگ نمیخوام درش بیارم اینا برات تو بزرگه مامان میخوای بری باشگاه بیا خب اینم بپوش مامان باید اونه بیا کدوما رو اونه او رو کیه بذار کمربند بیارم برام برو بیرون مامان برو خب بیا ماما یه دقیقه درش بیا تا درستش کنم نه بخواد کار کنه میخواد بازی کنه با چی؟ میخوای دوست داری ماما بیای باشگاه با ماما من داریم تو گریه میکنی؟ چرا گریه میکنی؟ اصلا نیست اصلا چی؟ این تا بابا ماته تو بیشی ببینم برم برات خیاط بدم برات کوتاهشون کنه؟ برم خیاط بگم درستشون کنه دخترم بکششون؟ برم بدمش خیاط بگم برای دخترم درستشون کنه؟ آره میدونی کیه؟ عمه شهناز عمه قضی خب برو برام فرم بزن ببین بلدی برو بزن خب یکی دیگه اوکی بزن پیتر بزن تو دسته اینجوری کن ای قربونت برم ماما میرم برات درستشون میکنم بیا تا درشون بیاری برم برات تو درستش کنم الان خراب میشه تا کوچولوش کنم برای دخترم باشه وای رونا آروم بشی ماما بشی
لباسا دخترم میبرم براش درست میکنم. بابا دوست داری؟ این ماچه مال لنا خالدیه. خواهد دارش کنه میبردش پیش عمه شهناز برات درست کنم. باشه؟ بری لباساتو درست کن. ما بیا کمکم اینا رو تمیز کنیم. بیا تو بالشتو خودتو برده ببر. بالشتو برده ببر اونجا. بود ماشاءالله. هر کی زودتر باباش بهتر. بود. آفرین ماما. اینه که تو زورت میرسه. همینجوری میذاری بیا. بیا اینجا رو جمع کنی مامانی. ماما جونم. بیا تو اینو نمیتونی وایسا جمعش کنم بعد به تو بدم ببریش. خب؟ یا قربونت برم بگیر تو دسته بود. آی خب کفشات هم بردا بیا. کفشات اینا من میگوچه دویه نمانه نکوش بدم نه ماما نه بابا نه بابا اینو باشه امید رزی یا الله سلام خوبی؟ میمند برم چادر لنا بله چیکار داری؟ یه دقیقه صبر کن من تایم کنم کاری نکنم به اینجا بشی ماما بری؟ لنا تو داری درست کنی اینو ببین خیلی چیکارشون کنی؟ میخوای چیکارشون کنی؟ ها؟ ما بگو میخوام نه. کوتاهشون کنم لنا میخوای چیکارشون کنی؟ کوتاه؟ خیلی؟ باشه ببینم چقدر کوتاهشون بری مامانی تا اندازه تو بگیر قربونت برم یا خیلی بگیرم یا کنی باشه بلنش نه باید بلنش پنجاه و 6 سانت پیرش هم خیلی کوتاه پیر آسینه چه کوتاه کن خب و این بغله دست کن این نه تنگ اصلا تنگ میخوام تو اینه نه یه حالتی این تو به ها تو بدن هم ها یه نه از همون پشت داری و تنگ نمیخوام چون کمربند دسته بود تنگ میخوام ها تنگ اصلا میخوام مامان نه دست به اینا نباید بزنی برای باشه عوض کنم دیگه شون تازه ماما پشت چیز دارم نخواهی یا ما دیگه چه جدایی زنیم شما چیزی هم نخواهی مامانی شلوارتو پاره کرده شلوارتو پاره کرده لینا پا میشی مامان تا تا درست شون عمه جان بیاد درستش کنه بیا خودمون اینجا بشینیم ماما گیره تا کلاس باز کنیم
ماما؟ بیا موهات اینجوری خرابه. من که اذیتت کردم. بابا موها نگاه کن، تو اصلا اجازه نمیدی من موهاتو شونه بزنم. بده حداقل این گیرو همینجوری بزنم به موهات. ماما این به خودمون ربط نداره. این به خودمون ربط نداره. باشه جانم. من آفشی چه فقط نبایم تو گوش بیا روی سینی چاقو بیا این به خودمون ربط نداره. قربونت برم. شفاطمه یه چوبان یارش یارش یه تقاش کن کن. ماما اجازه گرفتی؟ اجازه بدی؟ با خاله اجازه بدی؟ لنا شبه این خری مامانتا اجازه دار؟ بهش چی گفتی؟ بهش بگو من بفهمم. لنا چی میخوای؟ چی میخوای؟ لنا لنا چی میخوای؟ میخوام لباسات رو درست کنم. لباسای لنا آه نه نمیده کیارش. بگو ندی به کیارش ها. نمیدم که این چیه؟ خودت ماما این چیه؟ بیا بخور ببین دوست داری ماما. مامان برا تو قاشش کردم. بیا خوی. لنا نبولی کاراته ها ها. بیا. بگو ماما سنسی اما ننزا تا بیا کاراته خب لنا فردا رولانو با نه خاص مدل بنه گم چنان زیاد خیلی وقتی بود معضله داشت داشت گم؟ گم بشه چی بتونم همون نکتشون بی؟ ها خیلی پلیه نکت میشه. چیزیه؟ هیچی نرده ناشه. اگه مثل پلیرشان بین اصلا باکیم نمید. ها لا یک ماه اولی باشه دیواره دونیست سیلمناش هم شیطونه ها نه مرده خوبیه. لنا بیا بیا ماما. لنا بیا شلوار پوش نخواه شما مامانت تا بپوشش بیا اما اپراتور تو یه دقیقه برو اون وقت. بگو. بگو اما اپراتور برو اون وقت. باش بیا اینجا. نگاه نکنی. نه نشی کسی. نه ایگون سپان خوب بنظره؟ بگو تنگش نکنه یه نه تنگ میخواد چون با هم تو بشاد. بیران تا سب یه دقیقه سب لنا لنا جون ابره کاراته بعد چی نبزنی؟ سنسی؟
کمربندش آوردی ماما؟ بیا ماما ماما آسیناشو بتاکی؟ نه آسیناش هم زن بیا تا آسینه ما رو اندازه آسینا- بگیرم. آسیناشو برو اندازه بگیرم کوتاهشو کنم فاتی یا بزنم شو با اوری؟ فرقی نداره بزنشون اوری بزنم شو اوری بهتره. 28. ماما بیا بیا میخوری؟ چه چه تو باز کرده بود اصلا محل نده بیا مامان بخور نه ها لباس لیدی ما؟ نه نه نکن خواهد چه کار کنی؟ ها؟ نه جون باشش خواهد بری کاراته؟ آخر که روزیشه چی؟ رولا رودا جمعه شو شنبه همین هفته؟ آه شو یک شنبه میام شو من امیرو بعد وقت توشون میکنم آه بیا بیا نه دیگه اونجا نه اون شلوار اونجا پوشیدم پیرن اشکال نداره این وری اینجا مامان بریم کجا؟ بریم پیش کاری بیا بریم پیش کاری باشه پاتو بردار چیه این آسنر باید بزرگه سیشت مامان بزرگ بودم ای بوی خط وزیر ای تایری چیز بعدم تلویزش باور بون استرم مامان بعد میرم برات اتوش میکنم نه اصلا نخواه خب پا دستاتو بنداز خیلی تو خب ایرو بوری آه خدا همین ایران شخص کن نکن نه ساکو ایرو ها ایگو تو تا ایگو چه یش هم زنترو مامانی یه دقیقه نداشت بیار گشاده برات باز و درستش کنم درارش دلم درستش کنه برات نه خطش بزنم چه راه کرده دوزمش نه مامان یادت رفت؟ بیا اینجا نه. بیا برو اینجا بیا برو اینجا حریم و خصوصی یادت رفت؟ بیا اینجا بیا نه نشی ماما ندهید قربونت برم بیا ماما جونم بابا برم باشگاه باش عزیزم تو اول درستش کنی بود بگیر اون پاتو بیار تو اول درستش کنی مامان اتوش کنی 1 2 3 آفرین اگه موی رو اتو کنم نه آه تو نبزا درو بردمش قومی سویدمش خب نه اگه هم تو بگیر اتوش کنم دارنی ماما درجهش نه خوش تو تنظیم کرده میسوزی بزن سانی خواه خانم زنی خوش زنی نه
لنا بیا ناسنالش خوابیه بیا بیا به خاله بیا بپوش لنا تا اندونه بین بیا باشه تو بپوشش راحت بگو اندونه ایگو بیا تا برون ستم برون بنانه بیا تا شلوار هم بپوشم اندونه بابا پوشش اول هم پوش تا اندونه بین ما شدیم بیا ببندم کمربند من نمیخوای بریم باشگاه باشگاه بریم باشگاه دوست داری بری باشگاه؟ بله؟ همیشه مرمز هم بزرگ جونه با ماشین بریم؟ چشم باشه یخم شده بخواه بیا پشت تا کن ماما چقدر خوشگل شدی ماما خب آس بگو آس خاله تشکر کن بگو من این قربونت برم برا باشو بگو خاله شماره کارت تا بده پولش رو بزنیم برات بگو بگو ماما اینا مال خود ماما بگو خاله شماره کارت تا بده میگم بگو خاله نه. شماره کارت تا بده گو نمیخواد برا خودت نه تو بگو بده تو اصرار کن بگو به شماره کار ده تا بگو میخوام بیا اینا مال خودت میخوای برات بدوزم خوشگل بدوزم بری عروسی بپوشی باش یه تا برات بدوزم یعنی خواستم سی عروسی رو دستش راست بدیم گفتی ممنون؟ نه موزی دست برم شرمنده نه باش ما بیا بقیرم بریم کفشت رو بشیم نه خدا حافظ بگو خدا حافظ جونه ماما همه فرشته باشه اینجا بدو چی؟ میخوای بدوزی؟ باشه بیا خرابش نبودیم این اینجوری گفتن نگاه کن خیلی واسطه خوشگله بگو ممنون نگاه مامان گفتن اینو اینجوری میگیری اینو اینجوری میاری از این ور میاری پایین فهمیدی؟ انجام بده ببینم میتونی؟ نه نریزیشو نریزیشو برم اصلا بیا ندارش نه برا با قایدی باز کن برو با خیلی باز نه نخواد به نام چه شجیه بدم
میخوای بیای نگاه کنی؟ این بچه خوشگله؟ به اینجا میای؟ بیا اینجا بیشتر دیگه چی؟ میرم برات میخرم. به اینم در بیارم. خب باشه. برم از نظام کم کار دارم فدا. بیا لباس خودم در مامان. بیا. یه دقیقه. باش الان میرم. ما آبا بسیاریم پرشانه. چرا؟ ببریم مامان جون. ببر بستگیم بخیر بستگیم. مامان بیا برو مامان دمپاییات رو برو بپوش مامان جون بستنی داره توی یخچال برات بدو گفته هندونه دارن هندونه
داری؟ همین بیا مامان برو وسیله رو بیار. آره لباساتو در آوردی؟ یک ماه همون مارسان نه میگم رنده خطرناکی دستتو میبره. نه مامان یه کوچولو انجام بده بس دیگه بس. خطرناکه. اگه خطرناک نبود مثل ظرف شستن میدادم دخترم بشوره. خطرناک نه. برو پیش مامان جون بگو بیا مامانی این یه پیازی برامون خورد کن. بروش بگو بیا بگو مامان جون لباس داد برو درست کن. من نبردم نون شاید چیزه نبردم مامان. شاب فرق داشته باید شاب بابا ایگیره ولی کنه دونیش توی با؟ نه ببرم هست که دردش داره آجی هرچی سیب زمینی میخورد که ما حواست دو دارم یکی نبره نه نیبره ماما برو دقیقه ببر اکی یکی بگو خانه بیا نه نمیاد آقا دوزی رفت یا بخواب دوزی بگو نه من نمیاد ماما هر کی شکلات هر چی خواست بهت بده بعد تو رو ببره قبول نکنی بگو نه مثلا اگه بهت گفت بیا با هم بریم بستنی بخریم باش نری یا بگو مامانم برام میخره بگو مامانم اجازه نمیده خب هر کی چه آقا باشه چه خانوم باشه خب نمیدونم هر کی اگه گفت لنا بیا با هم بریم وسیله بخریم نری باهاشو باشه
یه وقت نری باهاشا که مثلا شکلات بخواد بده باشه؟ بیا اینا بیا در خونه رو ببنده بیا مامان در حیاط ببند در حیاط ببنده بیا من خودم برم مامان قرمز داری؟ من کسیشون که مامان
بابا آره مامانی بیا Aí ela vai agora. Ela babou na muita, ele vai descer. خوب نرسن خوبی نیست ننیده باشتا خب سرعی زنگ هم بزن اگه بسر میده تا بیا خدا الو گم خواهم ماشینه بره
نگیره کجاش کردی؟ ماما چرا وقتی میای خونه مامان جنینا به من نمیگی که جیش داری؟ آب ریختم بهش دیدی؟ مامانی مامان اینا چرا اینجوری کرده ها؟ باید طبعا همین برادر بارو داده؟ اینکه یا همین نه بریم همون مامان بعد بریم باشه؟